درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه و هر کجا هستید غم از دلهای قشنگتون دور باشه. کوچه پس کوچه های تهران پر از داستان ها و اتفاقات تاریخیه که شنیدنش مثل داستان 1001 شب تمومی نداره. اومدیم خیابون 15 خرداد تو یک روز بارونی زیبا. میخوایم بریم به تاریخ گذشته تهرانمون. با هم قدم بزنیم، دو مکان قدیمی رو ببینیم و داستانش رو براتون بگم. وقتی اومدین خیابون 15 خرداد تا حالا به کوچه مروی و پله نوروزخان رفتین؟ کنار میدونگاه ابتدایی کوچه مروی نشستین تا خستگی در کنین؟ تا حالا فکر کردین این گذرها و کوچه های قدیمی شاهد عبور مرور چه آدمایی بوده؟ چه اتفاقایی رو دیدن؟ حتما نظرات و خاطرات خودتون رو برام بنویسین که خوندنش برای من خیلی لذت بخشه. اگه هم دوست دارید محله دیگری رو براتون فیلم بگیرم و داستان پیدایشش رو بهتون بگم، حتما برام کامنت بذارین. در فرصت مناسب ویدیوشو درست میکنم. بریم با هم قدم بزنیم به سمت کوچه مروی و داستان قشنگش رو بهتون بگم. ابتدا به کوچه مروی میریم. آثار قدیمی بجا مانده در اونو شامل حوزه علمیه مروی، مسجد و بازار سرپوشیده و مدرسه رو با هم میبینیم. بعد میریم به سمت پله نوروزخان. داخل بازار رو میبینیم که پلاستیک و نایلون هست و میریم به سمت بازار آهنگران و کفاشان. با من همراه شید. اول داستان از روزگاری شروع میشه که مرزهای جغرافیایی ایران خیلی بزرگتر و گسترده تر از امروز بود. این ساختمون زیبا ساختمان شمس‌العماره است که توی کاخ گلستان هست و قسمت بیرونیش به سمت کوچه مرویه. این میدانی که سر نبش کوچه مرویه میدان شمس‌العماره بود. خب برگردیم به داستانمون. خراسان بزرگ بخشی از این سرزمین وسیع باستانی به شمار می اومد و شهرهای هرات، بخارا، مرو و سمرقند هم جزئی از ایران بود. شهر مرو حاکمی از طایفه قاجار داشت به نام حاج محمد حسن خان. در اوایل سلطنت فتحعلی شاه ازبک ها به مرو حمله کردند و محمد حسن خان و اجدادش از زمان شاه طهماسب صفوی حکومت اون حدود را به عهده داشتند. از اونا شکست خورد و در سال 1178 شمسی به کابل و از آنجا به قندهار و بعد به سیستان و در نهایت به تهران آمد. وقتی میان تهران فتحعلیشان به دیدارشون میره، حسابی بهشون احترام میذاره و حتی بعد از کشتن حاج ابراهیم کلانتر صدراعظم به خان مروی پیشنهاد صدراعظمی میده. اما محمد حسن خان از قبول صدراعظمی خودداری میکنه. خان مروی یه گوشه از تهران رو انتخاب میکنه و در اونجا به زندگیش ادامه میده. هیچگاه نتونست به حکومت مرو برگرده، اما در طول اقامتش در تهران ثروت زیادی جمع میکنه و پول روی پول اضافه میکنه. محمد حسین خان در غربی ترین محله اودلاجان داخل حصار صفوی شهر تهران خونه و باغ بزرگی برای خودش فراهم میکنه. بله، این باغ و خونه در کوچه روبروی عمارت شمس‌العماره بود که امروز و الان ما داریم داخلش قدم میزنیم به کوچه مروی شهرت پیدا میکنه.
همونطور که میبینین این کوچه پر از لوازم آرایشی، سنگ‌های لوستر، انواع خوراکی‌های خارجی رو میتونین اینجا پیدا کنین. محمد حسین خان از سوی فتحعلی شاه ملقب به فخرالدوله شد. خان مروی در طول زندگیش در زمینی در شمال کوچه مروی در سال 1194 همونطور که میبینین این مسجد و مدرسه علوم دینی رو درست میکنه و بعدها هم که باغی که در جنوب اون مسجد و ضلع جنوبی کوچه مروی قرار داشته در پایان عمرش تمام اموال خودش و مغازه، خونه، زمین ملکش رو وقف همین مسجد و مدرسه میکنه. این مسجد و مدرسه به خان مروی شهرت پیدا میکنه. البته چون اسم مستعارش از طرف فتحعلی شاه فخریه بوده، در بعضی اسناد این مدرسه و مسجد به فخریه یا فخرالدوله شهرت پیدا میکنه. در تهران قدیم کوچه مروی اهمیت زیادی داشت و از نقاط آباد و مشهور شهر به شمار میرفت. در اون زمان ابتدای کوچه مروی جنب حصار ارگ بازارچه‌ای کنار خندق یا بازارچه شترگلو از علتهای دیگر شهرت و معروفیت این کوچه شده بود. در دوران ناصرالدین شاه با ساخته شدن عمارت شمس‌العماره مقابل این کوچه و احداث خیابان ناصریه، میدانی مقابل سردر شرقی ارگ سلطنتی ابتدای کوچه مروی همونطور که اومدیم دیدین به وجود میاد که میدان شمس‌العماره معروف میشه. خب اینجا رسیدیم به بازارچه مروی. بازارچه و گذر مروی در اون زمان نامدارترین بازارهای دارالخلافه ناصری به شمار میره. آب مازاد قنات ارگ سلطنتی هم درست ابتدای کوچه مروی می جوشید و از زمین بالا می اومد و یکی از آبمنگول‌های تهران رو تشکیل میداد و خود این هم یکی از جذابیت‌های این محله بود. این قسمت هم داخل کوچه پشت مدرسه و مسجد مروی هست. اینجا هم کوچه حق پرسته که مسجد الملک در اون واقع هست. محمد حسین خان یا خان مروی یا فخریه در سال 1197 شمسی 3 روز پیش از نوروز درگذشت. بله، برمیگردیم به خیابون 15 خرداد. محمد حسین خان برادری داشت به نام نوروز خان که اگه بعد از مسجد توی خیابون 15 خرداد ادامه بدین، گذر بعدی رو که ببینین میبینین پله نوروز خان هست
که بورس انواع پلاستیک و نایلونه. پله نوروزخان در دوران قاجار ساخته شده و دلیل پلکانی ساخته شدنش اینه که بازاری ها و مشتری ها در زمستان به دلیل شیب این کوچه به سختی رفت آمد می کردن و در زمان بارش برف و یخبندان سر می خوردن و نوروزخان هم تو همین کوچه احتمالاً ملک یا مغازه‌ای داشته که اسمش روی کوچه باقی مونده و این کوچه در سال 1342 بازسازی شده و سالهاست که به عنوان یکی از بازارهای مهم معروف و تبدیل شده. کوچه پله نوروزخان اولین معبر پلکانی پایتخت بوده که هنوز هم با همان شکل و شمایل حفظ شده و الگویی شده برای ساخت این مدل کوچه ها در جاهای دیگه شهر. البته پله نوروزخان با یکی از اتفاقهای تاریخ هم یکی شده که به روز یکشنبه 25 تیر 1289 معروف میشه. گفته میشه در این روز قاتل سید عبدالله بهبهانی از همین کوچه از طریق پله های اون فرار کرده و جون سالم به در برده. بهبهانی یکی از رهبران جنبش مشروطه ایران بوده. این خیابون بورس پلاستیک، نایلون، نوشت افزار و سمت چپ که ادامه میدیم به سمت بازار آهنگران همه قهوه است. فروش قهوه اینجا زیاده. از آثار تاریخی که توی این کوچه بوده سقاخانه و مسجد ایلچی کبیر در سال 1327 ساخته شده بوده که از کارهای قدیمی این کوچه و زورخونه‌ای هم در کنار این سقاخونه وجود داشته که در زمان خودش خیلی مشهور بوده و به جای دیگه خراب شدن، به جای اونا مغازه های متعدد ساخته شده و گفته میشه که ایلچی یکی از فرزندان نوروزخان بوده که این بناها رو توی کوچه ساخته و قبل از این مغازه ها خونه هایی با حیاط های نقلی وجود داشته که تقسیم شده و همه همونطور که میبینین تو این قسمت همه به مغازه تبدیل شده. این قسمت میره به سمت بازار آهنگران و سرای کفاشا
که دقت کنین بیشتر قهوه میبینین که تمام کارتونای قهوه و بورس پخش قهوه هستن. اینجا هم یه مسجد دیگه بود به نام آقا میرزا مستی. دوستای عزیزم، امیدوارم از داستان کوچه مربی و کوچه پله نوروزخان لذت برده باشین. منتظر کامنت های قشنگتون هستم و محله هایی که دوست داریم براتون فیلم برداری کنم. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشین. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.